خب این آیکون اولی فیلترهای شما هستش که حالا توی درس بعدی بیشتر روش صحبت میکنیم. آیکون دوم دسترسی شما به لایبرری عکس خود مکتونه. اگه شما از نرم‌افزار فوتوز استفاده بکنید عکساتون رو اینجا میبینید و دقیقا با همون تناسبی هم میبینید که توی برنامه فوتوز شما بودن، دقیقا تمام آلبوم ها رو اینجا لود میکنه و هر کدوم از این عکس‌ها رو که خواستید میتونید خیلی راحت با یه تک کلیک درگ بکنید توی تایملاینتون. به طور مثال من اینو میارم اینجا و به همین سادگی میتونم از تمام امکانات نرم افزار فوتوز هم استفاده بکنم به غیر از نرم افزار فاینال کات. خب اینو حذفش میکنم. الان موزیکایی که توی هاردتون هست، توی لایبرری آیتیونزتون هست یا تمام آرشیوی که توی خود فاینال کاتتون دارید، اگر خواستید شما یه سری چیز اضافه نصب بکنید برای فاینال کات، میتونید بیاید توی منوی فاینال کات دانلود ادیشنال کانتنتس که اگر قبلا چیزی نصب نکرده باشید میاد به مک اپ استور وصل میشه و اون چیزهای اضافه که فاینال کات داره رو مثل یه سری افکت صدا اینا براتون نصب میکنه. عنوان بعدی ترانزیشن هاست. فکر کاملا مشخصه، شما خیلی راحت از اینجا میتونید ترانزیشن رو درگ بکنید روی کاتی که مد نظرتونه و همه ترانزیشن ها اینجا هست و کاملا مشخصه که هر کدومشون چه کاری انجام میدن. من فکر کنم نیاز به توضیح خاصی نداشته باشه. شاید تنها چیزی که در مورد ترانزیشن ها بخوام من بگم خدمتتون اینه که هر کدومشون رو شما اگر انتخاب بکنید یه سری تنظیمات اینجا دارن که به نظر من خیلی ساده و خیلی مشخصه. مثلا فرض کنید شما این ایز این میگم شما همه رو با آزمون خطا میتونید ببینید که چه چیزایی هستش و چجوری کار میکنه، یعنی اصلا نیاز به توضیح خاصی نداره. جنریتور های شما چیزایی هستش که مثل بک‌گراند، مثل بعضی از چیزا، یکیش خیلی مهمه که تایم کد شماست. این تایم کد رو شما اگر اینجا درگ بکنید و حالا من بگم بکشم، شما می‌بینید که دقیقاً روی تصویر من یه تایم کد اضافه می‌کنه. برای تغییر دادن تنظیمات شما می‌تونید بیاید توی جنریتور و اینجا مثلا فرض کنید جاش رو عوض بکنید یا سایزش رو عوض بکنید. بعضی خیلی از تایم کدای بزرگ خوششون میاد. راستش خود من دیگه همچه خیلی رابطه خوبی با این تایم کد ندارم، این پایینیه هستش و خوبه، ولی در این حال تنظیماتش رو اینجا میتونید تغییر بدید که به فریم باشه یا به سیستم SMPT فونتش و حالا الاخر. پلیس هولدر همون چیزی که ما تو چند درس قبلی با هم دیدیم، یه چیزی شبیه استوری بورده. باز شما میتونید بیاید انتخابش بکنید، اینجا بگید که لانگ شات، میدیوم شات، کلوز آپ، اینتریور یا اکستریور و حالا الاخر کاملا مشخصه تمام تنظیمات که اینجا داره. و شیپس هم یه سری اشکال ساده است، به طور مثال مثل مربع و مستطیل و ببخشید این گوشه هاشه من شرمنده. از اینجا شما میتونید بهش بگید که حالا مثلا یه دایره برای شما اضافه کنه یا چیزای دیگه ای که احیانا ممکنه بخواید استفاده بکنید و تنظیماتش هم اینجا هست. باز میگم فکرم کاملا مشخص باشه، اینم زیاد چیزی نیستش که بخواد توضیح خاصی داشته باشه. و چیز دیگه ای که تو این جنریتور ها ممکنه به دردتون بخوره بک‌گراند هست. یه سری اگر خواستید برای کارتون از هر کدوم از این استفاده بکنید خیلی راحت درگ اند دراپش میکنید. یه سری بافت و تکسچر اینجا هست و یه سری هم رنگ که خب باز اینا رو میتونید اگر خواستید تغییر بدید بنا به حالا کار کردی که برای شما داشت. و دو تا عنوان مهم اینجا میمونه، یکی تم شما هست که حالا یه درس جدا در موردش صحبت میکنیم، تایتل های شما و فیلتر های شما. این سه تا رو ما توی درس های بعدی حتما بیشتر در موردش صحبت میکنیم. یه نکته ای هم که من بد نیستش اینجا بگم خدمتتون اینه که اگر شما بیایید مثلا توی میوزیک اینجا
و این عنوان رو بذارید روی Final Cut Pro Sound Effects. اینجا اگه مثلا سرچ بکنید الان برای یه چیزی میتونید بلافاصله اینجا ببینیدش و پلیش هم بکنید. مثلا مسئله جمعیت میخوام، اینجا حالا کلی صدای جمعیت هستش. یا اگر شما خواستید توی عکس هم به همین شکل، توی فیلتر هم باز به همین شکل اگه خواستید شما میتونید بیاد اینجا این عنوان رو شما میتونید بذارید روی All Video and Audio، همه فیلترها رو بر من بگرد. چون به طور مثال اگه شما بذارید روی یه دونه مثلا فقط کالر، فقط توی این میگرده. من حالا میام اینو میذارم روی کل آدیو ویدیو. حالا اینجا میام میگم مثلا دنبال فیلتر کیر میگردم، که خب حالا خیلی راحت از اینجا میتونم بهش دسترسی پیدا کنم. توی تمام این موارد این عنوان سرچ کار میکنه.